دوستان و همراهان عزیزم سلام. امروز میخوایم درباره سرطان صحبت کنیم. یک بیماری شایع در تمام دنیا که اکثر آدم ها حتی از شنیدن اسمش هم واهمه دارن. اما ما میخوایم تو این ویدیو اطلاعاتی رو درباره سرطان بدیم. اینکه چی هست، چطور به وجود میاد و ما چطور میتونیم جلوی ابتلا به این بیماری رو بگیریم. درباره‌اش صحبت خواهیم کرد و راهکارهایی رو ارائه خواهیم داد. خوشحال میشم تا پایان ویدیو با من همراه باشید. سرطان چی هست؟ سرطان یک بیماری هست که در اون سلول‌های طبیعی بدن دچار یک سری تغییراتی شدن در ساختارشون، در عملکردشون و به سلول‌های سرطانی تغییر شکل یافتن. شکلشون عوض شده، تقسیم بی‌رویه‌ای دارن و به شکل نامنظم و با سرعت زیادی تقسیم میشن و گاهی به قسمت‌های مختلف بدن هم منتقل میشن. اصطلاحاً بهش میگن متاستاز داده، به قسمت‌های دیگه‌ای بدن زده. ما میخوایم بدونیم چه عللی باعث بروز سرطان میشه. یکی از عوامل ژنتیکی هستش. ممکنه سابقه خانوادگی سرطان رو داشته باشید، تاریخچه خانوادگی داشته باشید، یا عوامل محیطی هستش که روزانه باهاشون سر و کار داریم و سبک زندگی هامون مهم هست در بروز یا عدم بروز سرطان. امروز درباره تمام این عوامل با هم دیگه صحبت میکنیم. گفتیم عوامل مختلفی باعث بروز سرطان میشن. یکیش عوامل ژنتیکی هستش. تاریخچه خانوادگی ابتلا به سرطان رو داشتن. پدر، مادر، پدر بزرگ، مادر بزرگ و یا اقوامی که سرطان داشتن. احتمال و درصد کمی هم اگر بدیم که ممکنه در ما هم بروز بکنه، پس باید هر 6 ماه یک بار سونوگرافی، آزمایشات دوره‌ای، معاینات لازم رو انجام بدیم. خانم ها معاینات سینه، ماموگرافی رو انجام بدن بعد از 35 سالگی مخصوصا بسیار مهم هست، چون از هر 8 زن در دنیا یک نفر متاسفانه به کانسر برست یا سرطان سینه مبتلا هست. این رو هم خدمتتون عرض کنم در آقایون هم دیده میشه، هرچند درصدش کمه ولی از هر 1000 نفر مرد یک نفر به کانسر سینه مبتلا هستش. پس در هر دو جنس باید جدی گرفته بشه و معاینات لازم انجام بگیرید. عامل بعدی عوامل محیطی هستش. در معرض مواد شیمیایی و آلاینده‌های سمی قرار گرفتن، در معرض اشعه یووی یا فرابنفش خورشید بودن، خودش سرطان پوست رو افزایش میده. متاسفانه درصد سرطان ریه هم در آلاینده‌های سمی بسیار بالا هستش. عوامل رفتاری هم باعث بروز سرطان ها میشن، مثل مصرف سیگار، مثل مصرف الکل و مشروبات الکلی که سرطان حنجره، ریه و دهان رو خیلی زیاد کرده در جامعه. از طرفی سبک زندگی هامون، سبک زندگی نادرست، عدم تحرک، ورزش نکردن، فعالیت های کم، مصرف یک سری مواد غذایی به وفور، مثلا شاهد مصرف خیلی بالای قند و شکر هستیم، شاهد مصرف بالای گوشت‌های فرآوری شده هستیم، روغن‌های صنعتی خیلی استفاده میشن. اینها باعث بروز سرطان‌های گوارشی میشن، سرطان یا کانسر کلون رو ایجاد میکنند، روده بزرگ درگیر میشه. اینها باید اصلاح بشن. سبک زندگی هامون. چاقی بسیار مضر هست و مستعد میکنه بدن رو برای ابتلا به سرطان‌ها. ما میخوایم روش‌هایی رو ارائه بدیم که اینها رو کاهش بدیم. اگه چاق هستیم وزنمون رو متناسب بکنیم، ورزش بکنیم. هر هفته شما به طور میانگین 150 دقیقه، میرسه معادل روزی 20 تا 30 دقیقه پیاده روی داشته باشید. فقط پیاده روی، ورزش دیگه هم نکنید. بسیار مناسب هست برای وزن ایدئالی که به دست میارید. چاقی کمتر میشه، سیستم ایمنیتون تقویت میشه و جلوی ابتلا به بسیاری از سرطان‌ها رو میگیرید. دوستان اگر روزانه مصرف قند و شکرتون بالا هست، متاسفانه باید بگم که دست به دست هم دارید که سلول‌های سرطانی رو تکثیر بدید. میفرمایید چرا؟ چون سلول‌های سرطانی سوختشون گلوکوز هستش. سوختش مواد قندی هستش. وقتی قند شکر مصرف میکنیم مستقیما این سوخت رو بهش انتقال میدیم، کمکش میکنیم که تکثیر پیدا بکنه، کمکش میکنیم انتقال پیدا کنه. انرژی لازم برای متاستاز و رفتن به جای دیگه بدن رو بهش ارائه میدیم. پس با قطع مصرف مواد قندی و شکر
این راه ارتباطی رو قطع میکنید، سوخت رسانی به سلولهای سرطانی رو قطع میکنید و مانع رشد و تکثیر اونها خواهید شد. دوستان عزیزم، اگر تا اینجای ویدیو مطلب آموزنده‌ای براتون به همراه داشته، لطفاً با یه لایک بهمون انرژی مثبت بدید. متشکرم. اما برسیم به داروهای گیاهی و درمانهای خانگی برای پیشگیری از بروز سرطان و همچنین تقویت سیستم ایمنی. اولین ماده گیاهی که توصیه میکنم حتما استفاده بفرمایید زنجبیل هستش. میدونید زنجبیل خاصیت ضد التهابی داره و حتی در بیمارانی که کموتراپی یا شیمی درمانی میشن هم برای کاهش علائم تهوع و استفراغشون بسیار مفید هست و به نسبت زیادی کاهش میده این علائم رو. همچنین دانه کتان یک گیاهی هستش که دارای امگا 3 فراوان و همچنین ماده‌ای به نام لیگنان هستش که برای پیشگیری از بروز سرطان بسیار ضروری هست. دانه کتان رو آسیاب کنید، داخل ماست یا سالاد میل بفرمایید، خیلی مفید هست. سیر و زردچوبه هم در مواد غذاییتون استفاده بفرمایید، در غذاهاتون سرو کنید، چه خام چه پخته. سیر نقش 100% در جلوگیری از بروز سرطان داره. زردچوبه هم که خاصیت ضد التهابی داره و مواد مغذی فراوانی داره، اینها رو هم حتما استفاده بفرمایید. دو تا دمنوش داریم، یکی دمنوش چای سبز هست، یکی هم مریم گلی. دمنوش چای سبز رو هر روز میتونید میل بفرمایید، 2 تا 3 فنجان هیچ ایرادی نداره. اما دمنوش مریم گلی رو هفته‌ای 2 بار یا 3 بار حداکثر استفاده بکنید که برای پیشگیری از بروز بیماری سرطان بسیار مفید هستند. اما دوستان، سورپرایز ویژه ما برای پیشگیری از بروز سرطان کدو حلوایی یا کدو تنبل هستش. کدو حلوایی سرشار از بتا کاروتن هست و همچنین فیبر بسیار بالایی داره. موادی داره که خودشون باعث تخریب سلولهای سرطانی میشه، سیستم ایمنی رو خیلی تقویت میکنه و بسیار مؤثر هست در پیشگیری از بروز سرطان. پس حتما به صورت بخارپز یا پخته شده داخل سوپ، سالاد و به صورت غذا میتونید مصرف بکنید و از مواد مغذیش بهره مند بشید. عزیزان، متشکرم از اینکه تا پایان ویدیو با من همراه بودید. نظرات ارزشمندتون رو برامون کامنت کنید و لایک بفرمایید. متشکرم. روز خوبی داشته باشید.